آندره ژید یکی از برجسته‌ترین نویسندگان قرن 20 و در این ویدیو علاوه بر زندگی و افکار این نویسنده میخوام 6 تا از آثارش رو به شما معرفی کنم. پس تا پایان این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من سایه هستم. به کانال با من مطالعه کن خوش اومدین. چنلی برای معرفی، خلاصه و نقد کتاب. اگر محتوای این سبکی دوست دارین، چنل رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید تا از ویدیوهای جدید چنلم بتونین مطلع بشین. آندره ژید در سال 1869 در پاریس به دنیا اومد. از بچگی با ادبیات آشنا شد و در جوانی شروع کرد به نوشتن شعر و داستان. آندره در طول زندگیش به جاهای مختلف دنیا سفر کرده و تجربیات این سفرها رو در آثارش نوشته. ژید نویسنده‌ای پیشرو و جسور بوده. در زمانه‌ای که همجنسگرایی به شدت تابو بوده، در آثارش به این موضوع پرداخته و ازش دفاع کرده. از آندره ژید آثار متعددی وجود داره در قالب رمان، داستان کوتاه، شعر، سفرنامه و نمایشنامه. معروفترین اثرش مائده‌های زمینیه. حالا من میخوام اینجا 6 تا از آثارش رو به شما مختصر و مفید معرفی کنم. شماره 1. مائده‌های زمینی. این یه رمان فلسفی و عارفانه است که شما رو به خودشناسی تشویق میکنه. جمله معروف بگذار عظمت در نگاه تو باشد نه در آنچه که به آن مینگری از این کتابه. این کتاب توسط افراد مختلفی در ایران ترجمه شده. از بین اونها ترجمه مشترک پرویز داریوش و جلال آل احمد معروفترین ترجمه است از نشر اساطیر و گفته میشه که این ترجمه بهترین کیفیت رو داره. ولی اگر به این نسخه دسترسی ندارین، گفته میشه که ترجمه مهستی بحرینی که نشر نیلوفر چاپ کرده ترجمه نسبتاً خوبی داره. شماره 2. ضد اخلاق. این کتاب رمانیه که به بررسی مفاهیم اخلاقی و اجتماعی میپردازه و ژید در اون کتاب اومده و اخلاقیات رایج در جامعه رو نقد کرده. شماره 3. دروازه تنگ. داستانی غم‌انگیز و تأمل برانگیز از یک عشق نافرجام. چرا نافرجام؟ چون به واسطه محدودیت‌های اخلاقی و اجتماعی به شکست منجر شده. این رمان خواننده را به تفکر وامی داره در مورد موضوعاتی مثل عشق، آزادی و رستگاری. آندره ژید در سال 1947 به خاطر نوشتن این کتاب و آثار دیگش بود که برنده جایزه نوبل ادبیات میشه. این کتاب توسط عبدالحسین شریفیان از نشر اساطیر و همچنین به صورت مشترک توسط رضا سید حسینی و عبدالله توکل ترجمه و از نشر نیلوفر منتشر شده. منتها این کتاب با عنوان در تنگ منتشر شده. اگر دروازه تنگ پیدا نکردین با این عنوان باید دنبالش بگردین، همون کتابه. شماره 4. دخمه‌های واتیکان. رمانی طنزآمیز و شناخته شده است که داستان کلاهبردارانی نابغه را روایت میکنه. این کتاب توسط افراد مختلفی ترجمه شده در ایران، اما ترجمه عبدالحسین شریفیان از نشر اساطیر بیشتر توصیه شده. شماره 5. سکه سازان. این رمان به بررسی مفاهیمی مثل اخلاق، پول و قدرت پرداخته. این کتاب توسط حسن هنرمندی از نشر ماهی منتشر شده. و اما شماره 6. پرومته سست زنجیر. این رمان در قالب نمایشنامه‌ایه که در اون به بررسی اسطوره پرومته و مفاهیمی مثل آزادی، عدالت و سرنوشت پرداخته. این نمایشنامه توسط غلامرضا سمیعی در ایران ترجمه شده، نشر اساطیر و نشر وانیا. حالا میخوام با هم نگاهی داشته باشیم به دیدگاه و زندگی آندره ژید. گفتم که آندره ژید به اقصا نقاط دنیا خیلی سفر میکرده و تجربیات سفرهاش رو در آثارش به تصویر درآورده. این سفرها و نوشته‌های آندره ژید همزمان هست با استعمار کشورهای آفریقایی و اتحاد جماهیر شوروی و در آثار آندره ژید ما میبینیم که هر دوی این موضوعات رو به شدت مورد نقد قرار داده.
ژید در سفری به آفریقا شاهد ظلم و استثمار مردم توسط استعمارگران فرانسه بوده. گفتم که خودش هم فرانسوی بوده. اون با نوشتن کتاب Travels in the Congo، سفرهایی به کنگو، این سیستم ظالمانه رو به نقد کشیده و الهام بخش جنبش‌های ضد استعماری در اون منطقه شد. همچنین نسبت به دیکتاتوری حاکم در شوروی هم خیلی انتقادات کرده و در کتابی به اسم بازگشت از شوروی به محدودیت‌های آزادی فردی در این کشور اشاره کرده. این کتاب توسط جلال آل‌احمد در ایران ترجمه شده. ژید در سال 1947 جایزه نوبل ادبیات رو دریافت میکنه به پاس نوشته‌های جامع و هنریش که توی این نوشته‌ها مشکلات و شرایط انسانی رو اومده و با بصیرت و روانشناختی خاص خودش به تصویر درآورده. آندره ژید یکی از نویسندگان برجسته قرن 20 بوده که با آثار خودش هم در ادبیات فرانسه و هم در ادبیات جهان تحولات بزرگی رو ایجاد کرده. تفکرات نو و جسورانش و اینکه دوست داشت اون انسان و سرنوشتش رو به چالش بکشه باعث شده که آثارش خیلی خواندنی و جالب بشه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر مطلبی رو در مورد زندگی یا آثار آندره ژید جا انداختم خوشحال میشم که در قسمت کامنت ها برای من بنویسین. همچنین اگر این آثار رو خوندین یا در مورد مترجم نظری دارین خوشحال میشم که تجربه و نظریات شما رو بخونم، برام حتما بنویسین. با لایک، کامنت و سابسکرایب میتونین از کانالم حمایت کنین. حمایت‌های شما باعث میشه که بتونم در آینده محتوای با کیفیت تری بسازم. ممنون که تا اینجای کار با من همراه بودید. روز خوبی داشته باشید.